چندان بنالم ناله ها، چندان برآرم رنگ ها، تا برکنم از آیینه هر منکری من زنگ ها. بر مرکب عشق تو دل می راند و این مرکبش در هر قدم می بگذرد زان سوی جان فرسنگ ها. بنما تو لعل روشنت بر کوری هر ظلمتی، تا بر سر سنگین دلان از عرش بارد سنگ ها. با این چنین تابانیت دانی چرا منکر شدند؟ کاین دولت و اقبال را باشد از ایشان ننگ ها. گر نی که کورندی چنین آخر بدیدندی چنان، آن سو هزاران جان ز مه چون اختران آونگ ها. چون از نشاط نور تو کوران همی بینا شوند، تا از خوشی راه تو رهوار گردد لنگ ها. اما چو اندر راه تو ناگاه بی خود می شود هر عقل، زیرا رسته شد در سبزه زارت بنگ ها. زین رو همی بینم کسان نالان چو نی وز دل تهی، زین رو دو صد سرو روان خم شد ز غم چون چنگ ها. زین رو هزاران کاروان بشکسته شد از رهروان، زین رو بسی کشتی پر بشکسته شد بر گنگ ها. اشکستگان را جان ها بسته است بر امید تو، تا دانش بی حد تو پیدا کند فرهنگ ها. تا قهر را برهم زند آن لطف اندر لطف تو، تا صلح گیرد هر طرف تا محو گردد جنگ ها. تا جستنی نوعی دگر، ره رفتنی طرزی دگر، پیدا شود در هر جگر در سلسله آهنگ ها. وز دعوت جذب خوش آن شمس تبریزی شود هر ذره انگیزنده ای، هر موی چون سرهنگ ها.